салом шунавандаҳои гиромӣ. силсила гуфторҳои хониши бадиӣ ба таваҷҷӯҳи шумо рамани теғи пурасрори Ҳабибулло Ёров дар қироати корманди шоистаи Тоҷикистон Бобохон Саторӣ. оғози гуфтори 10. ریگ و قومی بیابان زیر پای صیاد غریجاس میزد و سنگ‌های کلانتر که بنوکی کرسوفکاش برخورده میچسبیدند در دل شب صدا میبرآوردند. این لحظه صحرای سنگستان به نظر صیاد در آن شبی برایش طولانی بیابانی ناپیدا کناری را میماند که به قول سر و بر نداشت. او را اندیشه های مغشوش فرا می گرفت. از این سفر صحت و سلامت برمی گشته باشم. یاد یار و دیار و طفلکان خردسالش دلش را خون می کرد. به خیال رفت. گسل و کمپیری امکی. هنگام گسل به ملک جنگ زده بیگانه خویش و تبار و حق و همسایه دم دروازه آمده برای صیاد راه سفید و صحت و سلامت برگشتن را آرزو کردند. قامتی خمیده مادر که آب دیدهش پری رویش به عصا تکیه کرده به زور می ایستاد، چشمانی آب گرفته همسر و اشکی بری روی دخترک نازک و زردین مویش با چشمانی صاف و آسمانی از پیش نظرش دور نمی شدند. نظیر و احمد خردسال که هنوز در عالم طفلی سیر داشتند، اطراف پدر چرخ زده یکی سملیات و دیگری تانک و اتومات آوردن را از پدرش خواهش داشتند. تنها برای دلیر 2 ساله این دوغیج آدمان در نزد دروازهشان جمع آمدن چهره‌های آشنا و ناآشنا و گفتگوی پست و بلندی آنها معما بود. او هنوز چی بودن گپ را نمیفهمید و فرمایش هم نمیداد که پدر برایش چیزی بیارد. پسر بچه ها با وجود خردسالی دنیای دیگر دارند. لحظه گسل را که بسیار رقت آور بود پیش رو آورد صیاد. خصلت مردی را در خون دارند. آنها از گسل او حتی خرسندی هم می کردند که باز برایشان شیمی سکا و اتومات تانک و سملیات می آرد پدر. ولی اصلیه نو بده قدم نهاده که اعلی خانی صنف 3 بود از افتکار بد و نیک را فرق کرده می توانست و دهشت جنگ را هم احساس می کرد. زود زود جویچه های اشک بروی رخساره های سبسفیدی کودکان اشجاری را با کف دستان نازکش به ایست تازه می کرد و خلاص درون درون می گریست. گویا وی آرام بود ولی درون می سوخت. اون مثل دادرکانش از پدر آوردن چیزی را خواهش نمی کرد. تنها خدا را در دل التجا می کرد که پدرش صحت و سلامت از این سفر گشته بیاید. برایش نه متای شلشله‌دار چین، نه رویمال هلهله‌دار یابانی و نه پرچه و الماسی هندوستان و نه کندر پاکستان عموماً چیزی در کار نیست. تنها صحت و دیدار پدر. شاید درباره تابوتی اسکر بچه‌های دهه همسایه که چند ماه قبل از افغانستان آورده بودند اصیله فهمیده بود که این نام را بعد میدید. عقل کودکانش تنها به همین میرسید که افغانستان مکانی جنگ و ناآرامی است و در دل افغانها را ملامت میکرد که چرا اینقدر جنگره و جنگجو باشند این مردم. و از کجا درک میکرد که این جنگ و خونریزی ها چگونه تحریزی میگردند و بسر این یا آن ممالک و خلق مظلومی آن یا با نام انقلابی آزادی خواهی و نجات از زیر یوغ امپریالیسم یا برعکس پیشگیری از خطرهای ترور سرخ و تهدید کمونیسم زورن بار کرده می شوند.
او درباره امپریالیستان جهانخوار قصر سفید آمریکا که برای غصب ثروت و دارایی هرچی بیشتر دنیا را زیر پا کردن می‌خواهد و کرسی نشینان کرمل اتحاد شوروی که از نان دهان مردمانشان کنده و ممالک غیر را در این یا آن قطعه دنیا با آذوقه و مبلغ و تیر و تفنگ تأمین میکنند چی می‌داند. ماشین از نزد دروازه حرکت کرد و کمپیر همسایه که به خود لقب امکی را گرفته بود آبی کاسه در دست داشتهش را از قفای سبکرو پاش داد. خانه جنگانداز الها آتش بگیره. افغانستان یک ملک تنج بود. اکه ها و جیان های موسفید من هم در افغانستان بودند. در وقت انقلاب سرخ ای بلشویک میگریزند بیچاره ها. ای وقتی که این جنگ سرخور سر شد چندین سالی که دیگه خط و خبر نمیرسه از آنها. میگن که با کروگری هایشان به عربستان رفتگیان. موسفیدون بیچاره دایم یادشان میکنه و در تشویشه. خی امکی بچه خودو جنگ نمیره و کو اسکریده نیست کار کنی میره و امکیم آدمی حکومت ای دل برداری میکرد. کمپیر امکی مادری گریان صیاد را 39 سال کمپیر امکی به تگ 80 رسیده باشد هم به گفت مردم دهه قامتش دوگ بر این راست است. گیرمانش بزن 40 ساله مانند است. از صبح صادق تا گاوگم در صحرا جنب و جول می کند. گشتی روز خلطه علف دستچین در پشتاره 2 گوساله پیش نبیره های کارگریز و کلین های تنبلش را دعا کنان از صحرا بر می گردد. روتان در لحد نخوا بچه زنکای غور و غوز در پیش دروازه روزی دراز لق کنین میگوید مبادا یگان کلینش را دمی دروازه هنگامی گفتگو با یگان زنی همسایه ببیند. میموریم بیخی 2 بوت جارو بخشاوه کرده در پیش گاوه آتان پرتاین. هم جاروب جان میگیره هم گاو شیر میته. بگهی بعد ستیل در دست شکایت میکنن که گاو شیرش قاق کرده. خودت نخوری قاق نمیکنی. پا پرخم میزنی و از صغیرات قش شیر ستیل میمکه. سیر شیر گفتن. سیر که کرد شیر میته. ناشگیری تان اجینه های تگی مزار. ولی مردک باشم نیم روز رهتان نمیتم. نکی بچه های حاضره مردک هم نیستن. یا گپم ناتغریه امکی؟ به هر کسی از روبرویش آمده خواه مرد باشد خواه زن و خواه کودک امکی گویان مراجعت میکند کمپیری امکی. انا برای چی این زن سال خورده در دهه با نام کمپیری امکی مشهور است؟ ابن سخیدات صیاد با سرعت قدم میزد و از روی دستور باری دیگر حالنامه نوش را زیر لب در ذهنش با شیوه دری کابولی تکرار میکرد. فرید ابن سخیدات 35 سال دارم. تجار هستم. مسکونی شاری نوی کابل هستم. در جاده میوندی کابل دکانی تیکه فروشی و در دیمزنگ کابل ورقشاب یک دکانی تعمیری موتر هم دارم. مگیستوری رشته ادبیات هستم. فارغ التحصیلی پوهنتون کابل می باشم. هنوزم عروسی نکرده‌ام. مجرد هستم. زاده ولسوالی انار دره می باشم. قبلگاهم سابق جگرنی پالی سخیدات احمدی با نشان اعتراض به حکومت کمونیستی بربک به قوه های آزادی خواهی مجاهدین پیوست. 5 سال قبل در یک عملیات هنگامی از زندان پلیچرخی آزاد کردن مجاهدینی به اسیر افتاده به شهادت رسیده. مادر همراه یک بیادرکی کوچکی
16 ساله ایم با اسم جاوید و همشیره شکیبا که 17 سال داشته از شفخری علیه کفار رمزندش که سال قبل در اناردره به شهادت رسیده بود، با 2 طفل خردسال بیوه مانده به نکاح برادر شفخری شهیدش در آمده فعلا در آمین آباد پاکستان مسکون است. من به دیدار بینیشون میرم دیگه. صیاد در خصوص آمین آباد پاکستان آگاهی خوب داشت. در سابق تقریباً بیش از 100 سال قبل آمین آباد ملک ولایات هزارجات افغانستان بود و انگلیس ها این منطقه را در زمان استیلای خود غصب کرده به هندوستان پیوست نمودند. بعدی از هم جدا شدن پاکستان و هندوستان، آمین آباد در تابعیت پاکستان مانده است. از این رو در این شهرک بسیاری از افغانها و دیگر ملت‌های افغانستان مسکون می باشند. به این خاطر قسمی از گریزه های افغان نیز اینجا پناهگاه یافته، بعضی ها به سیاست و قسمی به کارهای بیچارگی از پی دریافت رزق روزی شدند. صیاد همچنین از درس‌های مخفی آموزشی می‌دانست که در آمین آباد مکتب مخصوصی تروریستی عمل می‌کند که به آماده سازی محض نورسان 12-16 ساله از حساب گریزه‌های افغانستان مشغول بوده، تحت عنوان مدرسه قرا یعنی آموزش قرائت و تفسیر قرآن کریم فعالیت دارد. قاری استادان علم قرائت و تفسیر هم همان اینستروکتور آموزندگان عملیات های تروریستی می باشند. آنها اصلاً عرب یا حبشتبار بوده تحت نظارت دستوردهان امریکایی کار میکنند و چهره اصلی آنها را به نقاب کس در حدود مکتب تربیتگاه ندیده است. شیخ هم از جمله یکی از همان قاری دستوردهان است. صیاد درباره شیخ نه تنها معلومات داشت بلکه از سنجش او گذشته بود. هنگامی که مسئله سفر ناگهانی صیاد به پاکستان به میان آمد، از روی حالنامه نوش صیاد دانست که برادر کوچک فرید ابن سخیدات جاوید احمدی با تخلص مخفی مولوی کوچک تعلیم گیرنده همین مکتب قاریان تروریست می باشد و این را هم برایش گفتند که عین زمان فرید ابن سخیدات در مسکو است و 1 سال دیگر امکانی از حدود شوروی برآمدن را ندارد. با وجود این صیاد در تشویش بود، مبادا کارش آمد نکند یا شبهه نسبتش پیدا شود یگانه دلیل رهایی برایش از چنین پیش آمدی سخت و فاجعه بار تنها جاوید شده می تواند. وی شخصیت فرید را همچون برادر خود باید تصدیق کند. این کار تنها توسط میانروی شیخ می تواند صورت بگیرد که خوف فاشوی شیخ از احتمال دور نیست. اگر مولوی کوچک خدا نکرده این کار کند که این برادری من نیست، آن وقت کار با چی انجام خواهد یافت؟ با وجود آنکه جاوید 12 سال باز برادرش فرید را ندیده است و هنگامی که آنها از هم جدا شدند جاوید همگی 3 سال داشت و فرید 23 ساله بود، یقین است که طفل 3 ساله با گذشت 12 سال نه تنها برادر بلکه پدری خود را گمان است که بشناسد. ولی از احتمال دور نیست که خدمات مخصوص جاسوسی عکس‌های اهل خانواده و دیگر نزدیکان جاوید را دوره به دوره سال به سال در پرونده مخصوص مولوی کوچک که دست پرورد این خدمات است جمع آوری کرده باشد. جاوید را هم می توانند با سرنوشتی بعدی اهل خانوادهش و چهره‌های تازه به تازه آنها منتظم از روی عکس‌هایشان در مدرسه مرکز آماده سازی جاسوسی شناس کرده باشند. عکس‌های فرید را چی؟ این جهت مسئله نهایت پرخطر بوده می تواند. بادی سیرونی داشت و پیشانی از سرعت حرکت عرقشار صیاد رسید. وی
نفسی چقور گرفت و بسته سبوک را از کتف راستش گذرانیده یک لحظه توقف کرد. شب که پخت در دشت نسیمی فارم پیدا می شود. تأکید می کرد بارها بابای صمد و پسر خردسالش هنگامی که شمالک فارم پس از گذشتن پاس از شب آهسته آهسته برگ نوده های خشکی بالای کپه و برگ های خشکیده خمیش های چون سایبان از آفتاب تموز شیغ بسته سمت گردشی آفتاب حیات کرده را به جنبش آورده شریق شریق صدا می دادن. آنگاه آدم می فهمد که چی وقت است. شب کی می پزد؟ همان سوالی هر هفتگیش را تکرار میکرد صیاد. تا دمیدن صبح 2 فرسنگ راه بماند. انا همان وقت شب میپزد، میگفت پدر به پسری کنجکاوش. آن زمان صیاد نمیدانست که یکی از معیارهای اساسی معین کردن وقت در زمانهای پیش مسافه به شمار میرفت. زیرا آن زمانها مردم ساعت به دست نبود. 2 فرسنگ که 12 کیلومتر است، طی نمودن آن 2 ساعت وقت را می خواهد. یعنی تا دمیدن صبح باز 2 ساعت وقت هست. دهه خیرمنجا و کمپیری خالما. موی سفید کوشش می کرد که همه چیز را به پسرش فهماند و یاد دهد. هم درباره شب و هم ترتیب روز، هم برج و جرمای آسمانی و شامخوری و طلوع ماه، دوره های گردشی آفتاب، ترازو و وقتی پیدا شوی ستاره خنوکک، ستاره کاروانکش و ستاره صبح، صبح صادق و صبح کاذب و غیره و غیره ها. وی امید داشت پسرش که دستیارک شده است همه راه و رویش پدر را از خود کرده بعدی سرش باغ و راغش را صاحبی می کند و دهقان و باغداری خوب می شود. پدر بیاد هم نمی آورد که از این دهقان کم بیزاعت می تواند فرزند صاحب معلومات و ادارشین به گفت کمپیری امکی آدم حکومت به کمال رسد. آخر از این اولاد غیر از بابای مادریش دامولا نعمانی دشتی بلوطی که پیش از انقلاب اکتبر برای تحصیل در مدرسه به بخارای شریف رفته بود تا حال کسی برای خواندن به جای نرفته است. عموماً از دهه خیرمنجا تا حال یوف نبرآمده است. حتی همه معلمان مکتب 7 ساله دهه که کودکان تا صنف 3 در آن به زبان تاجیکی و از صنف 4 تا صنف 7 به زبان ازبکی درس می‌خوانند از دیگر جایها می آمدند. بریگادیر و حسابچی هم از دیگر جای. تنها ملا امام مسجد ملا دادالله تهجایی است که این بیچاره هم سواد قضایی نداشت. آن همین بود وضع دهه خیرمنجا در سالهای 50 عصر گذشته 20. از بیمارخانه و دکتر نام نشانی نبود. به جای تشخیص و طبابت دکتر کمپیر خالما امودم میکرد. بیمار خواه درون رو باشد و خواه تبلرزه، خواه زکام و خواه گرده درد، طبابت یکسان. امو دم کمپیری خالما. اگر عمر بیمار به پایان رسیده باشد و به زودی این جهانی فانی را پدرود گوید، دمی کمپیری خالما برید، خداوند آسان کرد می گفتند. ولی اگر درد با مرور زمان پسنده شده، بیمار سبوکی حس کرده، کوچه براش شود همش از دم و نفس کمپیری خالما می گفتند. پوشتش تازه کمپیره. بابا کلانش خدا رحمتی شیخ حاجی سید قاضی خانی بخارایی که مرقد مبارکشان در قرطاق پیش از زلزله است مدد میکند. میگفتند حق و همسایه ها و اخلاصمندان کمپیری خالما هم تا رفت زیاد میشدند. شنونده های عزیز، شما романи تیغ پراسروری حبیبالله یورف رو در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان باباخان ستاری شنیدید. محرر سعیدزاده آبیجان،
کارگردان انوشا خوجامова. این گفتار سال 2024 ثبت شده است. انجام گفتاری دهم